بی زهرای دعا ہے آپ کے دربار میں. شب قدر اینه که آدم متصل بشه ولو یک لحظه. و امام صادق فرمود من ادرک فاطمه فقط ادرک لیلة القدر. اگر کسی فاطمه رو درک بکنه از این کانال میتونه متصل بشه به قرآن و اطرت، چون فاطمه زهرا همونیست که قرآن و اطرت رو نگه داشت، همونیست که نور قرآن و اطرت رو حفظ کرد، همون از کانال او برس و متصل شو به قرآن و اطرت. من ادرک فاطمه فقط ادرک لیلة القدر. کارسازترین توسل تو بین توسلات معصومین توسل به حضرت زهراست که خود معصومین توسلشون به مادرشون بوده. من نمیدونم اصلا با چه لفظی آدم میتونه اینو بگه. همتون شنید امام باقر تب شدید داشت، یه کاسه آب کنارش بود، دستشو میزد تو این کاسه آب میذاش رو پیشونیش که داغ بود، تب داشت، میگفت یا امه یا فاطمه. مرحوم مجلسی تو بهارالانوار میگه للاستشفا، برای شفا گرفتن. امام باقر که ما خاک زیر پاشو الان اگه داشتیم باهاش شفا میگرفتیم، خودش توسلش به مادرش. چه وجودی است حضرت زهرا. یا عالمی سنی ازش گذشته الان، ایشون میگه من 50 سال قبل حدوداً قبل از انقلاب تو یکی از شهرهای استان مرکزی عراق و دور و برش، میگه من یه دهه محرم اونجا منبر میرفتم، شب عاشورا وقتی خواستم برم تو حسینیه دیدم مردم بیرون وایسادن و بعضیا تو هم مثل لشکر شکست خورده. شب عاشورا گفتم چرا آماده نیست مجلس؟ سوال کردم چه خبر شده؟ گفتن یکی از لاتای محل که معروف هم بود مشروب خورده اومده تو حسینیه داره عربده میکشه، هیچکی هم جرئت نمیکنه اینو بیرون بندازه، هیچکی جرئت نمیکنه اینو بندازه بیرون. این عالم میگه من رفتم تو دیدم بله این میدون گرفته وسط حسینیه، شروع میکنم جو عربده کشی و به هر حال حلم مبارز طلبیدن. یه اشعاری رو یه مرتبه گفت، همون بابایی که لات مست، یه بیت شعر خوند که بردند ذره ذره مه پیکران دلم را، زیبا رویان مه پیکران، بردند ذره ذره مه پیکران دلم را، یک ذره دگر مان تا قسمت که باشه. یه ذره بیشتر از دلم نمونده، همه رو بردن، یک ذره دگر مان تا قسمت که باشه. این عالم میگه من به او گفتم که فلانی اون یه ذره مال امام حسین ها، نزا اونم ببرن، نزا اونم ببرن. میگه تا اینو گفتم دیدم نشست، دستشو گذاشت رو سرش، دیدم شروع کرد گریه کردن. من رفتم رو منبر به مردم گفتم بیاد بشینید، نشستن. رفتم رو منبر، تا آخر منبر وقتی نگاش میکردم میدیدم داره گریه میکنه. از فردای اون روز هم دیگه کسی ندید که شر این به کسی برسه. این یه لحظه اتصال به ولیه، یه لحظه اتصال به ولی این جهش رو براش داره که زندگیش زیر و رو میشه، فلش زندگیش عوض میشه.